سلام خدمت شما، امیدوارم که روز و روزگارتون خوب باشه هر کجا که هستید. با درس دیگری از سری دروس علامت های حیات در خدمت شما هستم و امروز میخوام شما را ببرم به زندگی آقای یعقوب. یعقوب در کلبه احزان، جایی که مخصوصا ما ایرانی ها خیلی خوب میشناسیم، شعرهای زیادی داریم در این باره. کلبه احزان شود روزی گلستان، غم مخور، یوسف گمگشته باز آید به کنعان، غم مخور. ماجرایی رو که امروز میخوام با هم دیگه در میون بگذاریم، بعد از 22 سال اشک و زاری و ناله آقای یعقوب در کلبه احزان هست. چون که میدانید وقتی که یوسف رو برادران به چاه انداختند و آمدن به پدر گفتند که او مرده، به او یک علامت اشتباه و جعلی نشون دادن و اون علامت جعلی پیرهن پاره و خونی یوسف بود و جناب آقای یعقوب وارد کلبه احزان شد و با یک علامت اشتباه، با یک علامت تقلبی سالیان سال اشک ریخت. صبح بیدار می شد، پیرهن یوسف را می گرفت و اشک می ریخت. ظهر همینطور، شب همینطور، نصف شب از خواب بیدار می شد، عزیز دلم یوسفم مرد رفت و همینطور برای خودش گریه و زاری داشت، در حالی که یوسف داشت یک مراحل رو در زندگیش طی می کرد و بالا پایین هایی داشت و خدا مسیر را بر زندگی یوسف داشت که در نهایت می بینیم که سیلوهای گندم را در سالهای قحطی بروی مردم باز کرده است. نکته که می خواهم اینجا تشویقتون کنم اینه که به علامتها و مدرک هایی که شما را می لرزاند و غمگینید و احتمالا به نتیجه منفی رسیدید و وارد کلبه احزان شدید، کمی دقت کنید، در موردشون کمی تحقیق کنید، یه خود اجازه بدید خدا با شما ملاقات بکند و مطمئنن خدا چیزی دارد که به من و شما بگوید تا در کلبه احزان زندگیمون برکت را، شادی را تجربه کنیم. داستانهایی که در ارتباط با یوسف هست اینه که یوسف یک روزی برگشت به کنعان، در حالی که کلام خدا میگه نه، یوسف هیچ وقت بر نگشت به کنعان، بلکه این یعقوب بود که بلند شد وقتی فهمید یوسف زنده است، رفت به طرف مصر و در مصر ماند. اما اجازه بدید امروز بعد از 22 سال اشک و زاری ببینیم چه اتفاقی تو زندگی آقای یعقوب میفته. باب 42 کتاب پیدایش آیه 1 رو برای شما میخوانم. 22 سال تقریبا گذشته از ایامی که خبر مرگ یوسف آمده و این آقای یعقوب در غم و ماتم و ناراحتی است. و اما یعقوب چون دید که قله در مصر است، پس یعقوب به پسران خود گفت: چرا به یکدیگر می نگرید؟ اینک شنیدم که قله در مصر است، بدانجا بروید و برای ما از مصر قله آذوقه بخرید و بیاورید تا زنده بمانیم، نمیریم، زیست کنیم. به آیه خوب دقت کنید. آقای یعقوب در این 22 سال اینقدر اشک ریخته در کلبه احزان که چشمانش تار شده و حتی نابینا شده، کور شده. آقای یعقوب در این کلبه احزان اونقدر سرگرم غم و اندوه و ناراحتی است که اصلا بیرون نیومده از اونجا. اما جالبه که میگه در همون غمهایی که در حضور خدا داشتم، من رؤیایی از خدا شنیدم و در چشمان درونم، ایمانم، باورم دیدم و اون این که قلعه‌ای در مصر هست. راجب یوسف چیزی نمیگه، ولی میگه که شنیدم و دیدم که در مصر فراوانی وجود داره. در اوج فقر، در اوج خشکسالی، قحطی
که همه دارن مینالن، آقای یعقوب در کلبه احزان از خدا رویایی میگیره. دعا میکنم به نام پرجلال مسیح که تو برادر عزیزم، که تو خواهر عزیزم در اوج غمهات در حضور خدا از خدا رویایی بگیری. اجازه نده این طرها، این علامتها، این نشانه هایی که دنیا به تو نشون داده، سازمان ها به من و شما نشون دادن، موقعیت ها به من و شما نشون دادن، آمار ها به من و شما نشون دادن، اینها تمام مدرک جعلی پیراهن خونی یوسف است. یوسفی که زنده است، اما سعی میکنند، دنیا سعی میکنه، شرارت سعی میکنه که تو یوسف رؤیاهایت را مرده بدانی. و در همین جا خدا دعا میکنم تو را ملاقات کنه برادر و خواهرم، که بدانی یوسف تو زنده است. نشانش اینه که در مصر قله یافت میشود، آذوقه یافت میشود. یعقوب نمیدونه چرا، نمیدونه این جریان چیه، اما میداند که خدا در بدترین شرایط برای اونها آذوقه‌ای مهیا کرده است. خدا برکت داده است. برادر و خواهرم، خدا چشمه‌های گوارای خودش رو، آب‌های راحتش رو، مزرعه‌های سبزش رو میداند و تو را به اونجا رهبری خواهد کرد اگر در حضور او بمانی، اگر از او بخواهی که خدا حقیقت رو به تو مکاشفه بکنه. شنیدم که قله در مصر است، پس بلند شید و برید به طرف مصر و برای ما بخرید. جالبه که میگه هدیه‌ای تهیه کنید و ببرید و به اون شخصی که این قله رو میفروشه هدیه هم بدید. در کمال تنگ دستی میگه هدیه ببرید و اینها بلند میشن و میرن. و خیلی جالبه، بعد از 22 سال غم و درد و رنج، این عزیز برکت رو میبینه، این عزیز قوت رو میبینه و این فرزندان او بلند میشن، اطاعت میکنن و به طرف مصر میرن. و وقتی به مصر میرن شخصی رو در اونجا میبینن که اگرچه او را نمیشناسن، ولی در واقع او یوسفه. کلام خدا میگه رفتن و یوسف رو دیدند ولی او رو نشناختن. او رو نشناختن. چرا نشناختن؟ به خاطر اینکه برادران هیچ تغییر تو زندگیشون نکرده بودن، اما یوسف اونقدر در این کش و قوس‌ها، در این دردها، در این بالا و پایین‌ها رشد کرده بود، تغییر کرده بود، تبدیل شده بود که دیگر شناخته شدنی نیست، که دیگر نتونستن او را بشناسن. و یوسف به اونها قله ای داد، آذوقه ای داد، با اینکه اونها را شناخت خودش رو به اونها نشون نداد و ایستاد تا یک مدتی بگذره و اینها این حقیقت رو آهسته آهسته دریافت کنند. اول خواست محبتش رو ببینن که به اونها قضا داد، از اونها انتقام نگرفت، اونها رو در زندان ننداخت، اونها رو کینه نورزید، در سکوت. و بعدن خودش رو به اونها مکاشفه کرد، به اونها نشون داد. کلام خدا در اوج مشکلات من و شما رؤیایی دارد برادر و خواهرم که زندگی ما رو تغییر بده. کلام خدا برای ما رؤیایی دارد. همین امروز در زندگی شما هر شرایطی که هست، خدا علاجی دارد، خدا راه نجاتی دارد. و این راه نجات مال بیگانه نیست، مال غریبه نیست، به وسیله فیض یهوه خدا بر در قلبت جاری است به وسیله عیسی مسیح، و این رو برای من و شما نشان خواهد داد. اونها به راه افتادن و وقتی به یوسف رسیدن قضا را گرفتند و برگشتند. وقتی یعقوب اینها رو دید و این قضا رو دید خوشحال شد، اما نمیدونست از کجاست. اونها مجددن رفتن. جریانی که مجددن پیدا شد این بود که اونها برادر کوچیکی داشتن به اسم بنیامین که برادر کوچک خود یوسف بود و یوسف میخواست او را نگه بداره و او را نگه داشت. و اینها برگشتند و به یعقوب گفتند این آقا پسر کوچک تو را گرفته. و یعقوب افتاد تو این ناراحتی که ای خدا، یوسف هم که رفت، ها
حالا این بنیامین هم که رفت و در همینجاست بالا پایین هاست که خدا دوباره با او ملاقات میکنه، خدا قلب او را ملاقات میکنه. پیام اینه، خدا علامتی دارد برای حیات تو در زمینی که مرگه، در زمینی که همه چیز نابودیه، در زمینی که همه چیز از بین رفته است. و خبر بار سوم که اینها میرن، یوسف نمیتونه دیگه خودش رو در واقع کنترل کنه، پس شروع میکنه به اشک ریختن و خودش رو به برادران نشون میده. و اینها یه مرتبه چشاشون باز میشه، یوسف تو هستی؟ میگه بله، من همونی هستم که شما در چاه انداختید. آیا پدرم زنده است؟ میگم بله، پدر ما زنده است. و اینا دارن میترسن از این که آقا حالا میزنه ما رو، حالا ما رو زندان میکنه. و به این حرف یوسف دقت کنید، توجه کنید. یوسف برگشت به این برادرانی که او رو در چاه انداختن گفت شما نبودید که مرا در چاه انداختید، شما نبودید که این بلاها رو سر من آوردید، بلکه این شرایطی بود برای ساخته شدن من، این امتحانی بود برای من، این وسیله‌ای بود برای من. خدا اجازه داد از این مسیرها بگذرم تا امروز نفر دوم مصر بشم، امروز در این اقتدار بایستم. و یوسف کاروانی به اونها داد، غذای زیادی به اونها داد و گفت بروید و پدر مرا بردارید و بیاورید. و داستان میگه او را آوردن، آمدن به یعقوب، گفتن یعقوب پسرت یوسف زنده است. هللویا. دعا میکنم خداوند این مکاشفه بزرگ رو به شما بده. برادرم عزیزم، رویاهات زنده است، چنان نمانده چنین نیز هم نخواهد ماند. دنیا میچرخه، چرخ گردونه، امروز این وره، فردا اون وره و میچرخه. نه نه نه، نپذیر مرگ رو، نپذیر نسل سوخته ایم رو، نپذیر از ما که گذشت، ما که به فنا رفتیم رو نپذیر، ما که تو کلبه احزانیم، یوسف ما که مرده، اینا رو نپذیر، بلکه بیست و باور کن و خدا اون روز رو برای تو خواهد آورد که بفهمی رؤیای تو برای زندگیت، برای پیروزیت، برای آزادیت، برای سرنوشتت زنده است و خدا داره طی طریق میکند و اون رو برای تو خواهد آورد. یوسف به کنعان بر نمیگرده، اما یعقوب بلند میشه و به سرزمین جوشان، به سرزمین خوش آب و هوایی میره، در قحطی، در خشکسالی، در بهترین جای مصر، به عنوان پدر شخص دوم مصر روی عرابه احترام و عزت قرار میگیره و به جای تمام اون سالهایی که ملخ خورده، سوسک خورده، ساس خورده، خدا جبران میکند و 17 سال آخر عمر یعقوب در نیکویی، در کامروایی، در برکت، در قوت، در عزت میگذرد. آمین. برادر و خواهرم، باور بکن که بعد از سالهای بدی، بعد از سالهای تنگی، سختی، مشکلات، اگر در ازدواجه، اگر در شغله، اگر در خانواده است، اگر در ایمانته، اگر در هویتت به عنوان یک شهروند، به عنوان یک همشهری، خدا کلبه احزان تو را تبدیل خواهد کرد به خیمه های کنار دریا، در جوشان، در بهترین جای مصر. در دست های خدا برکات زیادی است. خدا کم نیاورده، خدا کم نمیاره، خدا برای خوشبخت کردن، بلند کردن، مقتدر کردن شخص من و شما کم نیاورده و کمم نمیاره و عمل خواهد کرد. تو باید در این کلبه احزانت از خدا رؤیایی بگیری. دعا بکن به نام پرجلال عیسی مسیح خدا تو را ملاقات بکند و خدا آماده است. باب 42 کتاب پیدایش بعد از این همه اشک و زاری و ناامیدی و کلبه احزان تو را ملاقات کند. و چه ملاقات شیرینی است و چه ملاقات مبارکی است وقتی بشنوی
عزای تو به عروسی تبدیل خواهد شد، غم تو به شادی تبدیل خواهد شد. کاری که خدا می کند این است که ردای نوحه‌گری را از من و تو بردارد و روغن شادمانی رو بر ما بریزد، تاجی به عوض خاکسترهای زندگی من و شما به ما ببخشد. آمین. خدا آماده است، اما آیا حاضری از کلبه احزانت بیرون بیای؟ آیا حاضری این نوحه‌گری ها، این تو سر زدن ها، این خود رو تحقیر کردن ها، این با نفرت تو این در واقع فیسبوک این ور اون ور چیزای منفی نوشتن ها، اینو کوبیدن اونو کوبیدن و چنین چیزها کردن، غم آه درد، اینها رو کنار بگذاری؟ دوست عزیز حاضری؟ خدا آماده است. حقیقت میگم خدا آماده است. مادامی که نق میزنی خدا میگه نق تو بزن، نق تو بزن. وقتی آرام شدی میشینیم با هم دیگه صحبت میکنیم. من میخوام چیزی در همین غمها به تو بگم که تو هیجان زده بشی، که تو تبدیل بشی. میخوام به تو بگم نه فقط قله، نه فقط غذا، نه فقط آذوقه، نه فقط امکانات، در این شرایط نیستی و کمبود وجود دارد برای تو، بلکه میخوام بگم یوسف رؤیاهای تو زنده است. هللویا. یوسف رؤیاهای تو زنده است و تو را برکت خواهد داد. جالبه که میگه وقتی یعقوب آمد، یوسف بر گردن پدر خودش رو آویزان کرد، او را بوسید، هر دو با هم گریستن و یوسف دست گذاشت روی چشمان یعقوب و چشمان یعقوب شفا پیدا کرد. آمین. چشمان کور شده یعقوب را یوسف برکت داد. رؤیای تو چشمان دل تو را باز خواهد کرد. خواهر و برادرم، من و شما آفریده نشدیم برای که زجر و زجه و بدبختی و مهره سوخته و نسل سوخته و سرغیچی و فنا شده و جزغال شده و خاکستر شده زندگی کنیم و بگیم خدا رو شکر و بعدم بمیرم و بریم دنبال کارمون. نه، خدا در باب دو کتاب پیدایش میگوید بروید و کار زمین را انجام بدهید. در باب یک میگوید وقتی خدا انسان را آفرید برگشت گفت بروید حکومت کنید، مسلط بشید، حاکم باشید بر سرنوشتتون، بر زندگیتون. پیرن خونین یوسف رو بنداز کنار برادر و خواهرم، مدرک بدبختیات رو بنداز کنار، چنان که خدا بعد از 22 سال در کلبه احزان این مرد را ملاقات کرد. امروز چیزی دارد برای شخص تو که زندگیت را مبارک بکنه. برادران به پای یوسف افتادند. یوسف میتونی ما رو بزنی، میتونی ما رو انتقام بگیری، میتونی زندان بندازی. یوسف میگه امروز وقت این کار نیست. انتقام گرفتن از شما چیزی به خوشبختی من، به پیروزی من، به سربلندی من اضافه نمی کند. آمین. من شما رو میبخشم. اگر بلایی کردید، اگر خطایی کردید بین شماست و یهوه خدا، ولی من شما را میبخشم. و این بخشش یوسف باعث شد که نام یوسف ابدی بشه و این بزرگواری یوسف باعث شد که خودش در آرامش و امنیت قرار بگیره و این قوم را یوسف به مصر آورد و در اقتدار به مصر آورد و حدوداً 70 نفر در مصر ماندن و زاد و ولد کردن و رشد کردن تا زمانی که موسی آمد و اونها را از مصر بیرون برد. شخص شما یوسف خیلی ها هستید توی زندگیتون. پدر عزیز، مادر عزیز، شما یوسف بچت هستی، شما یوسف شوهرت هستی، شما یوسف زنت هستی.
چه بسا در میان افرادی که در غم و غصه هستند، در فامیل شما، شما یوسف زندگیش هستید، علامت حیات هستید، که به وسیله شما از خشکسالی، از قحطی، از بیچارگی، از کلبه احزان بیرون بیان، چشمانشون باز بشه، جلال خدا براشون آشکار بشه. آمین. کلام خدا پره، پر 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 از داستان افرادی که در یأس، در ناامیدی، در بیچارگی، در عمق ضلالت بودند، اما به حضور خدا رفتند، اما دست به حضور خدا دراز کردند و خدا زندگی اونها را مبارک کرد، خدا زندگی اونها را تقدیس کرد، خدا رؤیای اونها را زنده کرد، بعد از سالها بیماری اونا رو شفا داد، بعد از 38 سال فلج بودن شخصی را در باب 5 کتاب یوحنا شفا داد، بعد از 12 سال بیماری زنی رو شفا داد و زندگیش رو آزاد کرد، و اینجا یعقوب را بعد از 22 سال غم و درد و اندوه شادمانی بخشید. امروز آماده هستید؟ بله، از کلبه احزان، غمها، قصه ها، در واقع انتقادها، محکوم کردنها بیرون بیایید. خداوند برای شما آذوقه‌ای تهیه کرده است، خداوند برای شادی شما برنامه‌ای دارد، طرحی دارد، و خدا رو شکر میکنم که در این تنگی ملزم شدید و در این موقعیت الزام پیدا کردید که بشینید و دعا کنید، بشینید و غمها رو کنار بگذارید، چون با غمها به جایی نمیرسیم، بلکه راه بیفتید. برادران یوسف راه افتادن به طرف مصر و خدا اونها رو دست خالی بر نگردوند. اگر به طرف رؤیای خدا قدم بردارید، خدا من و شما رو دست خالی بر نخواهد گردوند. کلام خدا میگه و وقتی خبر رسید به آقای یعقوب، یعقوب بلافاصله بلند شد و رفت به بیت شبع. جالبه، به محل پرستش، به حضور خدا. چرا؟ چون میدونست با اون غمها، با اون بیچارگیها، با اون پیری، با اون دردی که دارد نمیتونه با یوسف روبرو بشه. به حضور خدا رفت و در حضور خدا تبدیل شد، آرامش پیدا کرد. در حضور خدا اون چروک هایی که اومده بود تو زندگیش، اخمی که اومده بود تو زندگیش، گره های پیشانیش باز شد و در سلامتی به طرف یوسف رفت. این صحنه رو امیدوارم که تجربه کنید. برادر و خواهرم، دست شماست، باور کنید دست شماست. لازم نیست 22 سال صبر کنید، همین امروز میشه ملاقات کرد. یوسف زندگی من و شما، رؤیای من و شما زنده است. کلام خدا میگه کلمه خدا زنده بر در قلب من و شما ایستاده است و میکوبد، اگر باز کنی داخل خواهد شد. و وقتی کلمه خدا عیسی مسیح داخل شد، آن وقت شفای او میاد، شادی او میاد، اقتدار او میاد، سلامتی او میاد. و بعد همین آقای یعقوب پر از غم، پر از درد، پر از ناله، در حضور خدا به شادمانی قدم خواهد زد. هللویا. برادر و خواهرم، امروز این حق انتخاب شماست. هیچ کس نمیتونه این حق انتخاب رو که چه جور فکر کنید، که چه جور تصمیم بگیرید رو از شما بگیره. در درونت، از کلبه احزانت بیرون بیا و خواهی دید که خداوند چطور زندگی من و شما را تبدیل خواهد کرد. به دست خدا میسپارمتون و دعا میکنم که علامتهای حیات در زندگیتون جاری بشه. از هیچ چیز، از هیچ شرایطی ناامید نشید. هیچ چیزی رو تمام شده ندانید، چون نام پرجلال عیسی مسیح نه فقط اول است بلکه آخر است. اگر در هر چیز در زندگی به آخر رسیدید، یقین بدانید
که عیسی مسیح در اونجا ایستاده است. اگر وسط دریایی گیر بکنید، او وسط دریا ایستاده است. اگر در آتش فرو برید، او در میان آتش شدرک، میشک و عبدنقو در کتاب دانیال ایستاده است. داوود میگه اگر به کوها برم خدا اونجاست، اگر به جهنم وارد بشم خدا اونجاست، زیر زمینه و خدا جایی نیست که نباشد. به هر کجا که رسیدید، از هر کی ناامید شدید، از هر کی ضربه خوردید، به طرف خدا برگردید. خدا برای کلبه احزان من و شما طرحی دارد. او در اونجا زندگی من و شما را عوض می کند، تبدیل می کند. باور کنید، فاصله بین غم و بدبختی و بیچارگی و اینکه در رضامندی الهی زندگی کنید یک تصمیمه، یک برخواستنه، یک در حضور خدا ایستادنه، و اونجاست که خدا من و شما را مبارک می کند. بر رویا داشته باشی؟ آمین. رویاتو بپذیری؟ و باید برای رویات را بیفتی؟ و وقتی برای یک رؤیات را افتادی، از گذشته خودت دست بکشی و این غم و این درد رو کنار بگذاری، اون وقت خواهی دید که خداوند برکات رو به تو خواهد داد. چه بسا برادر و خواهر عزیزم، همین شرایطی که تو داری خودش یک علامت حیات برای نسل‌های بعدی است، یک درس برای نسل‌های بعدی است. چه بسا همین فشارها، همین مشکلات، همین تنگیها در نسل تو باعث بقا و حیاته، چنان که یوسف باعث شد که نسل او نمیره که هیچ، بلکه نسل او تکثیر بشه، مبارک بشه، بلند کرده بشه، دارای اقتدار بشه. اگر شما به باب 49 کتاب پیدایش، 49 و 50 آخرین آیات برید، خواهید دید که همین مردی که سالها در بدبختی، در بیچارگی، در ناامیدی، در یأس، در ترس زندگی کرده، همین آقای یعقوب میایستد با اقتدار 12 فرزندش رو برکت میده، برای اونها نبوت میکنه، آینده رو برای اونها صحبت میکنه، فیض و اقتدار خدا رو برای اونها در میان میگذاره. بخوانید بعدم باب 49 و 50 رو بخوانید، ببینید چه نبوت ها میکنه و زندگی فرزندانشون رو، فرزندانش رو برکت میده. نه فقط یوسف برادران رو بخشید، یعقوب هم فرزندانش رو بخشید و اونها هم توبه کردن و اونها هم فهمیدن چه ظلمی کردن، ولی اجازه نداد که خونی از دماغ کسی بریزد. برنده این نیست که بازنده ای داشته باشد، برنده این است که برنده برنده باشد، هر دو طرف برنده بشن، و این سیستم کار خداست. فیض مسیح با شما باشد. مبارک خدا باشید. از کلبه احزانت خواهر و برادرم بیرون بیا به نام عیسی مسیح و ایمان بیار. آمین. آمین. علاجی وجود دارد. آمین.